نیست میخوایم که گراف قوای داخلیش رو پیدا کنیم. در پیش از اینکه گراف قوای داخلی پیدا کنیم در قدم اول باید ما چی کنیم مثل عکس العمل رو پیدا کنیم. که عکس العمل این است شما این سیستم چوکات کاس نیست یک اتکای سخت داره که این اتکای نیست در قدم اول نیست نامگذاری میکنیم A B C D. در نقطه این نیست اتکای سخت داریم. اتکای سخت نیست سه عکس العمل داره. عکس العمل عمودی، عکس العمل افقی و مومنت. در قدم اول نیست می‌نویسیم سمیشن قواها در محور x مساوی با 0. در محور x نیست مجهول ما x است. جهت مجهول ما مثبت میگیم یعنی که طرف راست. اشاره کنید که مثبت. حالا مثلا در محور x اگر خود سیستم ما یا مستوی ما یا سیستم ما در مستوی x و y قرار داشته باشه. در محور x نیست تعداد قوا چند است نیست. یک قوه متمرکز داریم و یک بار متشکل داریم که سنتر فورس فی است. حالا نیست ببینیم در قدم اول x خودش میگیریم جهت چارتون فورس هم میرسه به طرف راست است علاوهش مثبت 4. بار منتشر نیست شدتش یا قوه معادلش یا اکویوالنت پوینت ما مقدارش پیدا میکنیم که 3 ضرب 4 جهتش به طرف چپ مخالف از این جهت است منفی 3 ضرب 4 مساوی با 0. پس ax مساوی میشه با 12 منفی 4 مساوی میشه با 8 تن فورس. عکس العمل افقی رو پیدا کنیم که 8 تن فورس است. در قدم دوم نیست ما چی میکنیم؟ عکس العمل ay پیدا میکنیم که عکس العمل ay نیست ما نظر به سمیشن قوا در محور y پیدا میکنیم. سمیشن قواها در محور y مساوی است. جهت بالا چون مجهول جهت بالا را انتخاب کردیم این جهت ها اختیاری است. جهت بالا را مثبت انتخاب میکنیم. در مثبت اینجاست. در محور y نیست ای قرار داره 2.5 تن فورس فی متر قرار داره و 4 تن فورس فی متر و 8 تن قرار داره. حال نیست ای خودش جهت دیگهش نیست پایین است کلش منفی 8 منفی 2.5 ضرب 3 منفی 4 ضرب 3 مساوی با 0. پس ای مساوی میشه با 8 مثبت 12 مثبت 3 6 7 که ای مساوی میشه با یک عدد 27 اشاره 5 تن فورس. حالا جسد عکس العمل افقی رو پیدا کنیم عکس العمل عمودی رو پیدا کنیم. حالا جسد به خاطر MA شما میتونید که عکس العمل خود MA هم عکس العمل است که ما میتونیم که از سمیشن مومنت در نقطه A پیدا کنیم یا میتونیم که در این نقطه ما مومنت بگیریم از طرف اپ در دو گپ جسد عین جواب برام میده. فرض کنید که هم ما از سمیشن مومنت در نقطه A استفاده میکنیم که به کدام شکل جسد سمیشن مومنت در نقطه A مساوی با 0. دوران MA جسد کلاکوایز یا کانتر کلاکوایز CCW یا مخالف اقربی ساعت. پس مخالف اقربی ساعت جسد ما مثبت خودش این جسد MA مثبت. حالا دیگه تمام قواها دورانش نظر به نقطه ای مطالعه میکنیم به خاطر قوه عمودی فاصله افقی و به خاطر قوه افقی فاصله عمودی. حالا نیست از می اکثر باید 8 تن فورس کسی نیست قوه عمودی فاصله افقی تا به نقطه ای و دورانش کسی نیست مطابق چی میگیریم مثل منفی چون اینجا در معادله مخالف ما مثبت گرفتیم منفی 8 ضرب قوه عمودی ضرب فاصله افقی 8 ضرب 3 4 تن فورس فی متر این رسه خود مقدار قوه رسه شدتش پیدا میکنیم 4 ضرب 3 قیمت قوه معادلش 4 3 12 ضرب نیم فاصلش یعنی که دوران از جا میرسه مطابق علامه منفی 4 ضرب 3 که قوه معادلش شود ضرب 1.5 یا 3 تقسیم 2 بعد میرسه بار منتشری 2.5 تن فورس فی متر میرسه دورانش اگر قوه معادل از ما پیدا کنیم میرسه 2.5 ضرب 3 7.5 دوران از این میرسه از این هم مخالف یعنی کلمه من مخالف اقربی ساعت میرسه مثبت یعنی که 2.5 ضرب 3 قوه معادل شود ضرب نیم فاصله شود نقطه یعنی
3 تقسیم 2 یا 1 کنیم. حال این است چارتون فورس دورانش مطابق یعنی مثبت. در این معادله این است باید مطابق ما منفی بگیریم، یعنی که منفی دوران 4 قوه افقی فاصله اومده 4 ضرب 4. بار متشدد این است قوه معادل زیر پیدا میکنیم 4 ضرب 3 12. 12 دورانش این است مخالف. علامه باید نظر به این معادله مثبت گرفته شود که 12 ضرب 4 تقسیم 2 مساوی میشه به 0 که در این قسمت این است ام ای مساوی میشه به 1 عدد 38.75 یا 75 تون فورس ضرب متر. البته این است مثبت. اینی مثبت این است نمایندگی از مقدار مثبت مومنت نمیکنه. اینی مثبت نمایندگی از جهت را که ما به خاطر ام ای انتخاب کنیم این انتخاب میکنیم، یعنی کدام جهت ام ای را که ما با طبق لودی که بالای سیستم عمل کرده بود جهت ام ای را که قرار داده مثل اینمی جهت اوکی است. اگر اینجا منفی میاد باز جهت دیگه ما تغییر میده. این بود این است عکس‌العمل که وقتی که عکس‌العمل رو کنید بسیار بسادگی ما میتونیم که گراف پای داخلی سیستم ما پیدا کنیم. عکس‌العمل ام ای کسی 38.75 نیست بلکه 22.75. پس عکس‌العمل ایکس این است ما پیدا کردیم که مقدار عکس‌العمل ایکس این است 8 تن فورس است. عکس‌العمل ای وای پیدا کردیم که 27.5 است تن فورس و ام ای را پیدا کردیم که 22.75 تن فورس ضرب متر. پس حال این است از رسی ما میتونیم که گراف پای داخلی را پیدا کنیم. جیسے کہ میں بخاطر گراف پای داخلی جیسے کہ تقدم آن جیسے اکسل فورس دیاگرام ما پیدا میکنیم. جیسے اکسل فورس جیسے یا کوئی دیاگرام نورمالی جیسے ما هم دمیلی سی بی پیدا میکنیم، هم دمیلی دی بی پیدا میکنیم و هم دمیلی بی ای پیدا میکنیم. حالا جیسے میایم دمیلی سی بی اگر از طرف راست و چپ بریم از طرف راست به شکل می‌رسیم آیا با امتداد محور خنثی میلی بی سی کدام قوه افقی ما داریم؟ نه خیر. پس با امتداد میلی سی بی که وقتی که ما قوه افقی که نداریم اکسل فورس صفر است می‌رسیم. یعنی در میلی سی بی جسم اکسل فورس ما نداریم، اکسل فورس می‌رسیم چی است؟ صفر. می‌ریم در میلی دی بی جسم. در میلی دی بی جسم آیا کدام قوه وجود دارد که با امتداد محور خنثی میلی دی بی باشد؟ بله، 4 تن فورس. 4 تن فورس این است جهت قوه به طرف داخل میله است. یعنی اگر میله شد جهت قوه باعث کمپرشن میشه. پس علامه منفی. مقدار فشار ما اینجا چقدر است؟ 4 تن فورس. یعنی 2 واحد بالا 2 واحد پایین تاثیرات دیگه است تا این نقطه که دی بی است. و علامت چی می‌نویسه؟ منفی. و جهت قوه می‌نویسه به شکل عمودی می‌نویسه دیگه. حالا می‌نویسه دی قسمت نه. دمیلی بی ای. دمیلی بی می‌نویسه اگر از طرف پایین با بالا بریزه. کدام قوه با امتداد محور خنثی ای بی عمل می‌نویسه؟ ای وای. پس از اثر از فشاری که وجود میاد چون فشار وجود میاد که جهت قوه به طرف داخل میله است. پس 27.5 باعث کمپرشن میشه. نیمی مقدار این جسم به این سمت و نیمی مقدار به این سمت تاثیرات این جسم تا به جای یکسان. این جسم تا یک قسمت میگیریم به شکل مستقیم و این علامه میرسید منفی. مقدار قیمت میرسه 27.5 و این قسمت هم میرسه 27.5. واحد بعد نوستان میگیریم که این جسم چون فورس داره. این جسم دیاگرام قوه نرمالی سیستم داده شده است. بالا میایم به خاطر دیاگرام شیر فورس دیاگرام تون فورس واحد شد تون فورس. حالا به خاطر شیر فورس به خاطر از این سیستم میرسه چی میکنیم؟ این چیزی است سیستم است که از سه طرف
در یک نقطه وصل شدن. شما میتونید که به خاطر دریافت شیر فورس نیست از طرف راست به چپ و یا از طرف چپ به راست و یا از طرف اپ به داون یا از داون به اپ. حالا این فرض کنید که از طرف راست به چپ قدم آوردید. دوران اشتون اینجاست مطابق اقرب ساعت. با اساس سیستم شرقی نیست و با اساس سیستم غربی نیست. در طریقه شارکت کلاک وایز مثبت میگیریم، کانتر کلاک وایز مخالف اقرب ساعت منفی میگیریم. حالا نسبت میبینید که 80 دورانش از طرف راست به چپ مطابق است، یعنی که مثبت قیمت مثبت میشه با اساس سیستم شرقی به طرف بالا. مقدار میشه چقدر؟ 8. حالا نسبت میبینید بار متشابه چون شکل ایست کانتیلیور داره نسبت این قسمت در دو نقطه پیدا میکنه، یک در نقطه سی یک در نقطه بی. در نقطه سی کنجاست بار متشابه 4 تا فورس کیلومتر است، اما در نقطه صفری فاصله نداره، 4 ضرب 0 میشه 0. در نقطه بی میبینید 4 ضرب 3 میکنیم که شدت کل در این فاصله سیمتری پیدا شد. 4 3 12 12 دورانش مطابق. پس 12 جمع 8 20. 20 چی میشه؟ 20 مثبت، یعنی در نقطه بی میشه مقدار شیر فورس چقدر است؟ 20. و این که تزیین است به شکل لاینیر مثلا، چرا که معادله شیر فورس بار متشابه درجه یک است. حال نسبت به قیمت تزیین است چی میگیم؟ مثبت. حال نسبت به مسافت چپ است به خاطر زین است. در این نقطه نسبت شیر فورس صفر. در این نقطه نسبت دوران از این مخالف یعنی منفی. پس 2.5 ضرب 3 7.5 دورانش منفی، یعنی قیمتش منفی. و اساس سیستم شرقی نسبت قیمت منفی باید به طرف پایین. این مقدارش نسبت 20 و این مقدارش 7.5 پس آل نقطه دی رکتی بی ارتباط به شکل خطی میدید. آن علامه زی منفی. خطوط اینجا به شکل عمودی وصل میشه. به شکل عمودی. آن نیست به خاطر شیر فورس از قسمت پایین به بالا میره. آن سکن نیست. در نقطه A کدام قوه عمودی بالای محور خنثی داره؟ بله AX داره میشه. AX دورانش نیست. مخالف یا مطابق به این شکل کامل ببینید مخالف است. پس علامه باید منفی به طرف به اساس سیستم شرقی نیست، به طرف راست یا به طرف چپ. به طرف راست باید باشه، به طرف این طرف به طرف چپ باید باشه، به اساس سایکالمنچر یا به اساس قرارداد الاین در سیستم شرقی به سمت چپ باید باشه. حال نسبت میایه در نقطه بی ای مقدار نسبت چقدر میشه؟ 8. آن نسبت بار منتشره در 3 نقطه یا در 2 نقطه پیدا میگه. فرض کنید که ما در 3 نقطه پیدا میگه. آن نسبت دوران بار منتشره از طرف پایین به بالا که مطابق است مثبت میشه. آن نسبت 3 اگر در وسطش بخوایم این نقطه را یک نام کنیم که ای 3 ضرب 2 6 دورانش مطابق از 8 مخالف که 6 مطابق پر میشه 2 دوی چی نیست؟ دوی منفی، یعنی که در وسط این نیست مقدار به 2. حالا این نیست 2 که 8 واسه میگه. حالا نیست به شدت کل بار منتشر از فاصله صفری تا به 4 متری پیدا میکنه. 4 3 12 دورانش نیست مطابق اقرب ساعت. مطابق از 12 مطابق 8 مخالف پر میشه 4 چی نیست؟ 4 مثبت 4 مثبت به حساب. حالا این که تزیین به شکل لاینیر وصل میکنه. این نقطه بی شد نیست، این مقدار نیست چقدر شد؟ 4. علامه ازی نیست چی میه؟ علامه ازی منفی، علامه ازی مثبت. خودتان نیست به شکل اگر شما بخواید نیست که اینی فاصله که قوه ارضی یا شیر فورس صفر است نیست x مساوی میشه با قوه ارضی تقسیم بار منتشر. قوه ارضی چند نیست؟ 8 تقسیم بار منتشر که 3 مساوی میشه با 8 تقسیم 3 در فاصله 2.67 متری از قسمت پایین و بالا در این نقطه شیر فورس صفر است
که این شد این دیاگرام شیر فورس که بسیار با طریقه ساده است، طریقه شارکت ما پیدا. ترسیم این دیاگرام به نمود در نقطه دی و سی مثل مومنت ها صفر است، چون که مومنت متمرکز ما نداریم. مومنت در نقطه دی مساوی است با مومنت در نقطه سی مساوی است با صفر. آن مثل در نقطه بی ما از سه طرف مومنت برش پیدا میکنیم، هم از طرف رایت، هم از طرف لفت، هم از طرف داون. آن مثل مومنت در نقطه بی از طرف رایت مساوی میشه. از طرف رایت میشه، از طرف رایت که طالب میبینیم دینی پارشن یک پایلو داریم و یک بار منتشر داریم. گردش این دسته میداره به طرف پایین میره، کشش در بالا علاوه منفی 8 ضرب 3. بار منتشر به پای معادل تبدیل میگیریم، یعنی 4 ضرب 3 و بار منتشر میداره به طرف پایین میره، کشش در بالا 4 ضرب 3. نیم فاصله میذاره 3 تقسیم 2. دیگه کدام قیمت نداریم یا کدام قوی دیگه در پارشن بی سی مانا داریم. پس مومنت در نقطه بی از طرف رایت مساوی میشه با منفی 42.4 ضرب متر. آن گسه مومنت در نقطه بی از طرف لفت، مومنت در نقطه بی از طرف لفت مساوی میشه با در طرف لفت نیست قوی افقی که به امتداد دیوی است، از اثر این مومنت در سیستم تشکیل نمیشه. پس از این اگنور صرف بار متشریک عمل کنه، جیسے میداره به طرف پایین بره، کشید در بالا علاوه منفی 2.5 ضرب 3 که با قوی معادل تبدیل شد و ضرب 3 تقسیم 2 مساوی میشه با منفی 11.25 ضرب متر. آن نیست در جای باید مجموعه مومنت ها مساوی با صفر شود. آن نیست میبینیم به یک قسمت نیست مومنت در نقطه دی و در سی صفر شد. مومنت در نقطه بی از طرف رایت مساوی میشه با 42. مومنت در نقطه بی از طرف لفت مساوی میشه با 11.25 منفی په اساس سیستم شرکت به طرف بالا 11.25. آن نیست چون اگر از طریق سکشن نیست پیش بریم معادله مومنت از اثر بار منتشره درجه 2 است، پس به شکل کرد مقارن نیست وصلش میکنه و این نیست 11.25 نیست کتازی به شکل کرد علامه منفی، علامه نیست منفی خودی نیست به شکل عمودی. آن نیست در پارشن بی نیست ما 3 میله داریم که دمیلی در پارشن بی سی نیست مومنت منفی شما داریم 42 و در پارشن دیبی نیست مومنت منفی داریم 11.25 و ما گفتیم که باید سمیشن مومنت در جایت بی باید مساوی با صفر شود. پس مومنت دیگی که از اثر پایه یا منبر عمودی که وجود میاد باید هم جهت 11.25 باشه تا که 42 در مقابل شد که میاییم 42 منفی 42 شود تا که مومنت صفر شد، تا که سیستم تعادلات کنه حفظ کنه. یعنی از 42 منفی 11.25 میگیریم میرسه که 30.75 نیست در این قسمت به طرف راست بگیره، چرا که هم جهت از این یعنی که دیگه قسمت این است مقدار مومنت ما پیدا میکنیم 30.75. آن نیست از روی معادله تعادل استاتیکی معادله مومنت که بوده است ما قیمت مومنت پیدا کنیم که 22.75 در نقطه A و جهتش هم به این سمت، یعنی که قیمت مومنت به این سمت یا به طرف چپ یعنی در این قسمت اینجا است ما 22.75. آن نیست صرف در پارشن یا در فاصله نیست 2.67 باید ما مومنت پیدا کنیم، چرا که 2.67 نیست نقطه است که در اون نقطه شیر فورس صفر بود، پس در اون نقطه ما مومنت پیدا میکنیم که به خاطر دریافت داده نیست ما این نقطه ای نیست این فاصله 2.67 است که به این نقطه نیست از پارشن پایین نیست به خاطر آسانی کار میبینید است که در پارشن پایین کسی نیست، یعنی که مومنت در نقطه F مومنت در نقطه F از طرف داون مساوی میشه. آیا حساب کنیم در این قسمت مومنت متمرکز میلر به این سمت میمونه نیست، به این سمت که بود نیست علامه مثبت 22.75.
عین ترتیبی هستن AX هم میره به این سمت میبره کشش به طرف چپ یعنی مومنت مثبت تشکیل میشه باز هم مثبت 8 ضربه این فاصله مثل تا به نقطه قوا افقی فاصله بودی 8 ضرب 2.67 و بار منتشر جسم بینه و سمت راست انتقال میده که از این جسم مومنت منفی میره منفی 3 ضرب 2.67 3 ضرب 2.67 که با اکوال پایلوت شود تقسیم 2.67 تقسیم 2 پس مومنت در نقطه F از طرف داون واسه میشه با 33.4 تن فورس ضرب متر قیمت از این هم مثبت میشه بعد بر اساس سیستم شرطی قیمت مثبت به طرف چپ در فاصله 2.67 میشه قیمت مومنت مقابلات میشه 33.4 انرژی کمک بیس حالا هیچ نیست بار منتشر است که به شکل به شکل کرب معطب میرسه اینه وصل میگن یعنی بیس علامه چی نیست مثبت خودتون نیست به شکل عمودی نیست میره وصل این جسته دیاگرام بندگی شما نیست باید بخواید که همین سیستم چارپات مثلا شما بخواید دیزاین کنید اینی مبر این جسته از اثر 42 تن مومنت جسته محاسبه میکنید اگر اینجا بخواید از اثر 11 شده 25 اگر پایین بخواید از اثر قیمت 23 شده 4